سلام به همه دوستان خوب. یک شنبه 24 ژانویه 2021، 5 بهمن 1399. حتما خبرها رو شنیدید که یکی از نمایندگان مجلس سیلی زده به گوش یک مأمور انتظامی فقط به دلیل اینکه اون مأمور می‌خواسته وظیفه قانونش رو انجام بده. اول فیلم بگیر از همه چیزش، کلی ترافیک انداخته. عابد اکبری هستم، سر دعواده دولت شیفتم. این ماشین اومده رانندش پیاده شده بدون مجوز تردد خط ویژه، به من گفته لاشی. منم جوابشو دادم، بهش گفتم بچه خوشگل. خود نماینده مجلس پیاده شده یه شک زده زیر گوش من که این هم شاهد داریم، هم شاهد داریم، هم اون قسمت دعواده دولت و قبل پلاوی دوربین هستش. ایشون نماینده مجلس، کل شهر رو به هم ریختم، کل شهر، کل همه جا رو بسته که میگه من نماینده مجلسم. میگه من نماینده. آقا شما، آقا ایشون چک زد، من شاهدم، چک زد، چک زد ایشون، مردم رو گرفته دیگه، نماینده مجلس، هزار نفر رو گرفته، نماینده مجلس، کل شهر رو به هم ریختم. پدرت لعنت، آجمو پدرت لعنت. چرا باید چیز شما رو بزنه؟ واسه چی باید مأمور شما رو بزنه؟ زد مأمور ما، مأمور شما رو زد. همین آقا زد. همین آقا آقا چی رو زد رو میزنه؟ نکن آقا، نکن سیت ماشین هم یادی آقا، نکن مردم من، نکن بعدی آقا، نکن مردم آقا، بگو بزن رو قابلی دولت هم میبرید بزن بری بقید آقا، جمع کن کازا کودت رو برو میرم آقا. ترافیک رو انداخته نماینده مجلس. البته مطابق معمول بعد از اینکه فیلم منتشر شده مقامات نیروی انتظامی واکنش نشون دادن و گفتن که بررسی میکنیم، اگر صحت داشته باشه برخورد میکنیم. یعنی ببینید، وقتی یک فیلم کاملا واضح و آشکار منتشر شده، خب نمیتونستن هیچی نگن، اما از طرف بازم میگن اگر ثابت بشه. یقین دارم اگر این فیلم منتشر نمیشد و اون سرباز بنده خدا صدها جا هم شکایت میگرد، حرفش به جایی نمیرسید. به هر حال این نعمت تکنولوژی یک نقمت و دردسری برای جمهوری اسلامی شده. به همین جهت هم هست که تمام تلاششون رو میکنن تا جایی که میشه از تکنولوژی های جدید، اهم از رسانه های جدید یا وسایل ارتباط جمعی جدیدی که میتونه باعث رسوایی حکومت بشه، هر چیزی که نورافکنی بر تاریک خانه های حکومت میندازه، این ازش وحشت دارن. اما این واکنش نیرو انتظامی، سرکار اشتری گفته که اگر ثابت شما برخورد میکنیم، بعد نیست یادآوری بکنیم دو سه تا حادثه در همین ماه های اخیر اتفاق افتاده، ببینیم که برخوردی که کردن چی بوده. خاطرتون باشه یک سال خورده پیش یک خانمی شکایت کرد از راننده اسنپ، و که بعد مشخص شد راننده اسنپ عکساش منتشر شد، در بعضی جاها با قاسم سلیمانی بوده، در بعضی جاها با فرماندهان سپاه بوده، یعنی از عناصر سپاه بود. بعد از مدت کوتاهی دیدیم که اون دختر خانمی که شکایت کرده بود و پدرش اومدن عذرخواهی کردن و حتی در یک جلسه با حضور اون مزدور سپاهی که به عنوان راننده اسنپ فعالیت میکنه حاضر شدن و معذرت خواهی کردن. بعدم مطابق معمولی حرفای زدن که این دختر خانم مشکل مثلا بیماری داشته. بعد از مدتی قصه اون خانم دختر خانم در پالایشگاه آبادان به وجود اومد که اون نیروی بی ادب و بی شخصیت حراست دیدیم چجوری برخورد میکرد، چجوری سعی میکرد که دست بزنه به اون خانم. حالا اومدن اعلام کردن که اون کسی که فیلم برداری کرده بود دستگیر شده، اون مأمور حراست تبرئه شده و این خانم بازداشت شده. یعنی بررسی هم نهایتاً این میشه. چند وقت پیش اعلام کردن در بابل در استان مازندران یک نفر مأمور انتظامی رو کتک زده و بعدم گفتن رستگی خواهد شد از مقامات اونجا و دیدیم که چه اتفاقی نیفتاد. همین شناخت مردم از شرایط جمهوری اسلامی است که من دیدم در فضای مجازی به صورت جدی و شوخی اومدن پیش بینی کردن که حالا در روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. یه عده گفتن که به زودی این سرباز میاد در برنامه 23 تلویزیون عذرخواهی میکنه، پدرش میاد میگه فرزند من از کودکی اصلا دیوانه بود، یه نفر دیگه میاد میگه که اصلا این مأمور سیا بوده، مأمور موساد بوده.
یعنی مردم با توجه شناختی که از جمهوری اسلامی و جنایت‌ها و ظلم‌هاش و لاپوشونی فسادهای حکومت دارن، پیش‌بینی‌های درستی هم کردن. اما یکی از چیزهایی که این روزها مشخص خواهد شد که چقدر راست میگن، این سرکار قالیباف که الان رئیس مجلس هست، مدتی فرمانده نیروی انتظامی بوده. ببینیم آیا از سرباز نیروی انتظامی حمایت خواهد کرد یا از اون نماینده متجاوز مجلس که به هر حال قالیباف به رأیش برای ریاست نیاز داره. و با توجه به اینکه قالیباف خودش رو در معرض انتخابات ریاست جمهوری هم میدونه و شطور در کابینت هم بدانه، احتمالاً برای خودش در این زمین دشمن تراشی نخواهد کرد. ممکنه حالا بیاد ظاهر سازی بکنه و یک حرکتی بکنه که رأی در بین مردم القا بشه که مثلا ایشون هم از سرباز دفاع میکنه. اگر قرار بود کاری بکنه، ایشون اولین لحظه باید اقدام میکرد. اگر امیدی به اینها بود، اون سرباز ناچار نمیشد بیاد در برابر دوربین‌های تلویزیون حرفو بزنه، میرفت به مجلس شکایت میکرد، میرفت به نیروی انتظامی شکایت میکرد. مشخصه که این وضعیت همه میدونن به چه صورته و کسی امید نداره. و میگم تازه مردم جوکایی هم که درست کردن همه بر اساس تجربیاتی که هست. حالا دو سه تاشو من گفتم، راننده اسنپ، اون دختر خانم پالایشگاه آبادان و کسی که در استان مازندران، مامور انتظامی که در استان مازندران مورد ضرب و شتم قرار گرفته بود. ببینید، این قصه بار دیگه نشون داد که کسانی که در جمهوری اسلامی سمتی دارن، از هر امکانی که در اختیارشون باشه، هم برای سوء استفاده و رانتخوری، حالا رانتی مقصد که وام‌های کلان میگیرن، خونه میگیرن، ماشین چند صد میلیونی میگیرن، حقوق چند ده میلیونی میگیرن، یه رانت همینه که بخواد به زور و بدون توجه به مسائل قانونی مثلا از خط ویژه عبور کنه و وقتی نیروی انتظامی میخواد بهش برخورد کنه، میاد سیلی میزنه. از اون طرف ببینید، کسی که در روز روشن، در شرایطی که میدونن دیگه مردم همشون، هر کسی دوربین دستش میتونه فیلم برداری کنه، با این وقاحت سیلی میزنه، ببینید در پستوها چه میکنن. بارها گفته شده کسانی که روز روشن علنی این کارو میکنن، ببینید در زندانها با بچهای مردم چه میکنن، در بازداشتگاه ها چه کار میکنن، در وزارت اطلاعات، در اطلاعات سپاه، اینها همشون نیروهای در واقع تزریق شده سپاه، تحفه هایی هستن که از سپاه تحمیل شدن به مجلس. یه سریشون رسما عضو سپاه بودن، از با درجات مختلف، درجات قسمی مختلف. یه سریشون هم کسانی هستن که با حمایت رسمی اطلاعات سپاه و با حذف رقبا به مجلس اومدن. این آدم به خصوص، این عنابستانی، کسیه که در همین روزهای اخیر کلی علیه واکسن پایزر صحبت کرد، در مورد مبارزه با استکبار از جمله در حتی در زمین واکسن صحبت کرد. نشون میده که اینها تا چقدر به حرفاشون اعتقاد دارن. خب رانت که میخورن، سوء استفاده که میکنن، ظلم که میکنن، زور میگن. این باز یه بار دیگه نشون داد که اینها تا جایی که بتونن به مردم زور میگن. و من به همین جهت میخوام یک توصیه‌ای به حکومت داشته باشم. علی خامنه ای اخیراً اومد اعلام کرد که واکسن فایزر ما وارد نمیکنیم. بعد از اینکه خامنه ای گفت، یه تعدادی پزشک مزدور هم که واقعا باعث شرمندگی فضای علمی کشور هستن، باعث شرمندگی جمعیت پزشکان ایران هستن، اومدن اعلام کردن که این واکسن نباید بیاد، که من در یک برنامه مشخص گفتم خب اگر واقعا این واکسن مشکل داشت، قبل از اینکه علی خامنه ای، کسی که خودش میگه من سر رشته ندارم، بخواد صحبت کنه، باید این پزشکان میگفتن. چه شد تا زمانی که خامنه ای نگفت، نه تنها مخالفت نمیکردن، بلکه داشتن با ذوق زدگی دنبال این بودن که 150 هزار واحد از همین واکسن فایزر به صورت اهدایی وارد ایران بشه. به محضی که خامنه ای گفت این واکسن نباید بیاد، همشون دوچار مکاشفه شدن که این واکسن خطرناکه. حالا به هر حال، حالا که خامنه ای توصیه کرده واکسن فایزر وارد نشه، من میخوام یه توصیه براش داشته باشم. از همون بودجه‌ای که قرار بود واکسن فایزر بیاد نیاد، واکسن هاری وارد کنه آقای خامنه ای برای خودش و عواملش. ببینید، اینها در هر جایی بتونن تعدی میکنن به حقوق مردم، چه اموال مردم، چه امنیت و آسایش مردم، و چه اینطوری آبروی مردم، چه یک ماموری که داره وظیفه‌ش انجام میده. حتی اگر ببینید، خیلی جالبه که این طرفداران خامنه ای وقتی بهشون میگن که آقا یعنی چی که ولایت فقیه میتونه موافق قانون حرف بزنه، اینو از کجا شما درآوردید، بر کدام حجت شرعی، بر کدام مبنای عقلی، بر کدام سابقه حقوقی و تجربه حقوقی میاد میگید که ولی یه فقیه میتونه حتی قانون رو دور بزنه؟ بلافاصله میگن که مگر ندیدید که یک مامور نیروی انتظامی، یک مامور راهنمای رانندگی میتونه سر چهارراه وایسه، کسی که چراغش قرمزه بگه وایس، برو، به کسی که چراغش سبزه بگه بیست. یعنی برای اینکه بگن
این امکان وجود داره که ولی فقیه هر کاری دلش خواست بکنه و به عبارت که من میگم به راحتی هر غلطی میتونه بکنه، میان میگن که شما چطور یک مامور انتظامی میتونه یک مامور راهنمایی میتونه سر چهار راه وایسه و امر و نهی بکنه اما رهبر نمیتونه. خب حالا این مامور انتظامی که شما هر موقع میخواهید کار غیر عقلانی ولایت فقیه رو توجیه کنید بهش استناد میکنید، این مامور داشته وظیفه‌شو انجام میداده، یک آدمی خواسته وارد تر ترافیک بشه. من یقین دارم هر کدوم از این نمایندگان مجلس راندخار ده ها کارت ورود به تر ترافیک دارن. چطور میشه نماینده نداشته و چرا باید در خط ویژه عبور بکنه؟ حالا مأمور خواسته وظیفه‌شو انجام بده، تقدیر نمی‌کنید، سرباز رو به موقع حقوقش رو نمیدید، ازش حمایت نمی‌کنید، سیلی برای چی میزنید؟ این فکر نکنید اولین بار، بارها اتفاق افتاده اما حالا به برکت دوربین هایی که دست همه هست لو رفته. اینها هیچ جا تحمل ندارن که قانون در موردشون اعمال بشه، کما اینکه در ویلاهایی که در جاهای مختلف میسازن، املاک نجومی که قالیباف در رأسش بود و بسیار از افراد داد، خبرهایی که همین روزا منتشر شد، همین چند ماه اخیر منتشر شد که تعداد زیادی از افراد سالها حدود 4 سال بعد از اینکه قالیباف از شهر رفته کماکان املاکی که قالیباف داره در اختیارش بوده و حتی مقداری در اختیار خانواده قالیباف بوده. یعنی وقتی که قالیبافی که در رأس این مجلس هست این کارا رو میکنه، از اون عنابستانی دروغگوی کلاهبردار هم بعید نیست. اما واقعا به نظر من اگر خامنه ای میخواد این مقدار حداقل آبروی خودش رو حفظ بکنه، توصیه من رو عمل کنه، دستور بده واکسن هاری وارد بکنن. افراد دور و برش واقعا از همه جهت دچار هاری شدن، از حمله به اموال مردم تا سیلی زدن به یک سرباز. حکومتی که میگن انقدر آزادی هست که در تلویزیون میشه در مورد رئیس جمهورش گفتش که پای منقل میشینه، حالا یک نماینده مجلس، یک سرباز وقت مورد وظیفه‌اش انجام بده نمیتونه از حق خودش دفاع کنه، ناچار میشه ده ها نفر رو بیاره به عنوان شاهد و شهادت بدن و نهایتا بعد از اینکه فیلم مشخص شده حداقل 4-5 نفر اونجا شهادت میدن و خود سرباز یک راهنمایی خوب میکنه، میگه سر این چهار راه دوربین راهنمای رانندگی است. من میدونم این دوربین ها برای کار راهنمای رانندگی نیست، این دوربین ها را سالها قبل زمانی که قالیباف رئیس نیروی انتظامی بود طراحی کردن برای همین کنترل شهر، برای تظاهرات، برای شناسایی، کما اینکه در سال 88 و در سال 96 و در سال 98 استفاده کردن. ولی به هر حال یکی از کاربردهای این دوربین ها میتونه موارد این چنینی باشه. وقتی سرباز با قاطعیت میگه فیلم هست برید ببینید و ده ها نفر شهادت میدن، وقت تازه فرمانده نیروی انتظامی میگه بررسی میکنیم، اگر اتفاق افتاده باشه برخورد خواهیم کرد. حالا خواهیم دید چه برخوردی خواهند کرد. به گمان من راهی وجود نداره. خامنه یک مش وحشی و هار رو، اینا هیچکون اهانت نیست، اینا هیچکون فحش دادن نیست، اینها واقعیت عناصر حکومتی خامنه ایه. حالا میبینید بعضی وقتا پاچه همدیگر میگیرن، حرفایی که قالیباف در مورد روحانی میزنه در تلویزیون علیه روحانی میگن، حرفایی که روحانی در مورد رئیسی و قالیباف میگفت، حرفایی که رئیسی در مورد روحانی میگه، اینها نشون میده که حتی پاچه همدیگر رو هم میگیرن. دوچار یک هاری مزمن شدن این حکومت، به دلیل اینکه قدیم ها میگفتن که اگر کسی یک لقمه حرام بخوره به هر کار خطا و هر فسادی تن میده. اینها که سال هاست حرام خاری میکنن، حالا چه حرام خاری بر مبنای اعتقادات شرعی، چه بر مبنای اعتقادات حقوقی و تعاریف بین المللی و تعاریف قانونی، اکثر اینها اگر نگم همشون سال هاست مشغول حرام خاری هستن و نتیجه حرام خاری ها در هار شدنشون هست. این باز یک درسی هم است برای کسانی که هنوز امید به اصلاح دارن. ببینید در قرن 21، در 42 سال بعد از پیروزی انقلابی که اینا ادعا کردن ما انقلاب داریم میکنیم که کسی به کسی زور نگه، یک نماینده مجلس سیلی میزنه به سربازی که میخواسته وظیفه‌شو انجام بده. روز به روز داره وضع بدتر میشه. یعنی اگر قبلا اینها فقط هاریشون شامل جیب مردم بود، شامل اموال مردم بود، امروز در کسی که میخواد انجام وظیفه هم کنه دوچار انتقام جویی میشه و صدمه میخوره از یک نماینده هار مجلس. فکر میکنم شاید همین چیزها بد نباشه که به خصوص اصلاح طلبانی که ادعا میکنن رفتن اخیراً هم یارگیری دارن میکنن که ما دنبال اصلاحات تدریجی هستیم، بعدم به دروغ به مردم میگن که اگر جمهوری اسلامی به هم بخوره ایران سوریه میشه، ایران لیبی میشه. واقعا آیا در همین سوریه‌ای که خراب شده به راحتی یک نفر تو گوش سرباز میتونه بزنه؟ در کدوم کشوری نماینده مجلس حق داره؟ ببینید در آمریکا یک مأمور انتظامی رو به راحتی میتونه یک سناتور رو دستگیر کنه و سناتور حق مقاومت نداره.
اگر مأمور انتظامی بره هر کس رو بخواد دستگیر، هر مقامی رو دستگیر کنه، اون طرف اگر مقاومت کنه یک جرم هم به جرمهاش اضافه میشه. بعد در جمهوری اسلامی یک نماینده متخلف مجلس در خط ویژه داشته عبور میکرده، سرباز اومده اعمال قانون بکنه، سیلی میزنه. این به گمان من انتهای امید میتونه برای هر کسی باشه که فکر میکنن این نظام قابل اصلاحه. نظامی که مبناش بر زورگوییه، مبناش بر تملقه، یعنی این آدم، این آقای عنابستانی، برید سوابقش رو در بیارید، چه ویژگی داشته که ده ها نفر رو رد صلاحیت کردن تا این آدم نماینده بشه؟ حکومتی که مبناش بر تملقه، حکومتی که مبناش بر دروغگویی و درویی، بر ریاس، فقط طرف بیاد بگه که حرفایی که میزنن دیگه، میگن ما نماینده میخوایم که سینه چاک رهبر باشه. خب سینه چاک رهبر نتیجه‌اش این میشه که باید شکم مردم رو هم چاک بده، به خاطر اینکه در جایگاهش بمونه، به خاطر اینکه اعمال قدرت بکنه. برای اینکه هیچ هنری نداره از خودش نشون بده، تنها چیزی که میتونه نشون بده به مردم و بگه من کسی هستم، زورگوییه. همون خصلتی که از خود خامنه‌ای است. یعنی خامنه‌ای، من بارها گفتم، علاقه‌مند، علاقه داره، واقعا لذت میبره از اینکه به مردم بگه من هر کاری میتونم بکنم و کسی نمیتونه با من مقابله بکنه. این رفتار خامنه‌ای تسری پیدا کرده تا پایین‌ترین سطوح حکومتی، و مطمئن باشید روز به روز هم بدتر خواهد شد. اینها که الان به شدت نیاز دارن، ببینید الان در درگیری شدید جناحی هستن، میخوان بگن ما بهتر از اصلاح طلبها هستیم، در این شرایط این کارو میکنن. ببینید روزی که حاکمیت مطلق، که البته آرزوشو به گور خواهند برد، برسن چه کار خواهند کرد با مردم. من طرف صحبتم با کسانی که با ادعای مردم سالاری، با ادعای طرفداری از مردم، با ادعای اصلاح طلبی مردم سالارانه کماکان میگن بعد از نظام جمهوری اسلامی دفاع کرد، میگن اگر جمهوری اسلامی بره اون ورش مشخص نیست، کشور از هم میپاشه. از هم پاشه دیگه کشور یعنی چی؟ وضع اقتصاد رو که داریم میبینیم، وضع ارتباط جهانی رو که داریم میبینیم، امید مردم میبینیم. این هم یک در کشورهای دیکتاتوری حداقل مأمور انتظامیشون امنیت داره. در ایران فقط کسانی که ثناگوی رهبر هستن امنیت دارن و هر کاری بخوام میکنن. در ایران نه مأمور انتظامی امنیت داره، نه استاد دانشگاه امنیت داره، نه کسی، نه آخوندی که حتی مخالف حکومت باشه امنیت داره. فقط تملق‌گویان و راندخاران طرفدار رهبر امنیت دارن، و کسانی که از جمهوری اسلامی کماکان حمایت میکنن قطعاً راندخور هستن. نمیشه کسی اندکی عقل داشته باشه و از سلامت عقل، سلامت مالی، سلامت اخلاقی برخوردار باشه و از همچین نظامی که روز به روز بر ستمهاش، بر فسادهاش، بر مردم ستیزیهاش اضافه میشه حمایت بکنه. موفق باشید.